درود و مهر همراهان عزیز گروه آریا، امیدوارم که حال دل یکی یک شما عزیزان خوب و خوش باشه. در خدمتتون هستم با معرفی یک بخش جدید در گروه آریا، مجموعه پس از 20 سال. خب امسال 20مین سالی هستش که در واقع من وارد حوزه کسب و کار شدم و قصد دارم از طریق مجموعه پس از 20 سال تجاربی رو که توی این سالها برای من اتفاق افتاده، چه در قالب سازمان‌هایی که کار می‌کردم به عنوان کارمند، چه در سازمان‌هایی که به عنوان مشاور، ممیز یا ارزیاب در حوزه‌های مختلف خدمت اون مجموعه ها بودم، چالش هایی رو دیدم، اتفاقاتی رو دیدم. سعی میخوام بکنم که بتونم این تجارب رو با شما عزیزان به اشتراک بذارم، به امید این که شاید برای برخی از دوستان، خصوصا اونهایی که تازه وارد حوزه کسب و کار میشن، مفید واقع بشه. اولین نکته‌ای رو که میخوام در واقع خدمت شما عزیزان توی مجموعه پس از 20 سال عرض بکنم و به نظر خودم مهمترین نکته‌ای که توی بحث کار هست و مبحث تعادل بین کار و زندگی هست. این جمله رو خیلی در واقع به گوشمون شنیدیم و شاید از کنارش ساده گذشتیم خیلی از مواقع. اما دوستان واقعا این مهمترین نکته‌ای هستش که هممون باید بدونیم که باید بتونیم حتما رعایت بکنیم. ببینید، فلسفه ما در زندگی کردن هست و کار به عنوان یک بخش بسیار جذاب و لذت بخش در زندگیمون هست، به واسطه این که بتونه که کمک بکنه که در واقع این سبک زندگی ما به سمت بهتر شدن بره. قطعا همه ما دوست داریم رشد، پیشرفت و در مباحث چه علمی، چه کاری و چه اقتصادی بتونیم که رشد بکنیم و به مدارج بالاتری برسیم. اما یه نکته‌ای که وجود داره، واقعا باید بتونیم که این تعادل بین کار و زندگی رو حفظ بکنیم و از اصل موضوع غافل نشیم که همون در واقع زندگی کردن هستش. ببینید، اتفاقات خیلی زیادی رو من هم خودم تجربه کردم، هم در دوستان دیدم. چند مورد رو در واقع خدمتتون میگم. بنا به شرایط کاری که من یه مدتی داشتم توی کشور عراق بودم، یادم میاد که یکی از همکاران من توی کشور عراق یه پست اینستاگرامی گذاشته بود و تولد بچه‌ش رو در واقع تبریک گفته بود. خب من اون پست رو خوندم، توی کپشنش نوشته بود برای پسرش که خب من خیلی بزرگ شدن تو رو ندیدم، چون اون دوست عزیزمون 8 سال بود در کشور عراق بود و در واقع داشت اینجوری دلجویی میکرد از پسرش. قطعا خب ایشون به واسطه این که بتونه شرایط خیلی بهتری برای خانواده‌اش مهیا بکنه، اون دوری رو تحمل میکرده و اون کار رو. اما خب دوستان بدونیم که همیشه انتخاب اون نوع سبک زندگی یه ماوراء هم خواهد داشت. یعنی وقتی که شما به واسطه کسب درآمد بیشتر یا پیشرفت شغلی یا بزرگ کردن بیزینس، که همه اینها واقعا لذت بخش هست، برای همه انسان ها همین هست، اما یه موقعی از اون اصل موضوع دور نشیم. اینی که در واقع میخوایم شرایط خیلی خوبی، حالا چه برای خودمون چه برای خانواده‌مون مهیا بکنیم، یه موقعی یادمون میره که یه اصل دیگه‌ای وجود داره توی زندگیمون. بخوام براتون مثال بزنم، خب حتما خودتون میدونید، اگر بزرگان کسب و کار دنیا رو بخواید نگاهی بهشون بکنیم، چند تا مثال اگه بزنیم، آقای ایلان ماسک هست، خب دیگه جزو بزرگترین ها هست، آقای جف بزوس هست، ترامپ هست. اگه نگاه بکنید ببینید زندگی های شخصی نه چندان مناسب، متلاشی شده، حالا چه به لحاظ خانوادگی چه فرزندان. خب اینها انسان های معروفی هستند، بسیار ثروتمند، کسب و کارهای بسیار موفق، ولی خب میبینید که در واقع اون فلسفه زندگی کردنه کم کم باعث میشه که فراموش بکنیم اگر رعایت نکنیم این مطالب رو. یا حالا مثال ایرانی رو نمیتونم نام ببرم، چون این عزیز از بزرگترین کارآفرینان این مملکت هستش و بسیار قابل احترام. از دوست صمیمی ایشون من شنیدم که گفته بودش که من 40 سال واقعا نفهمیدم که زندگی چجوری گذشت، شبانه روز فقط کار کردم و این کسب و کار رو بزرگ کردم و خب هر کدوم از اعضای خانواده هم یه جای دنیا و در واقع میگم اون اتفاقه یه موقعی نگاه بهش میکنیم میبینیم که یه سری اصلیات رو ما داریم از دست میدیم ما به اعضای اون رشته و اون توجه نکردنه. یا تجربه شخصی من یادم میاد که حالا
در یه سازمانی کار میکردم. یه مقطعی بود که خیلی در واقع کمتر خونه می اومدم، بیشتر روزهای هفته هم حتی شبها هم توی کارخونه میموندم به واسطه یک در واقع طرح افزایش ظرفیتی بود که حالا یه مسئولیت اضافه ای رو من به عهده گرفته بودم علاوه بر مسئولیت کاری. و یادم میاد که همسرم اون سال لوگوی شرکت رو به عنوان کیک تولد لوگوی شرکت رو داده بود، درست کرده بودن و در واقع این یه جورایی نشون دادن اعتراض خانواده هست. یعنی در واقع خلاصه بخوام بگم دوستان، اگر نتونیم این موضوع رو خوب مدیریتش بکنیم و حواسمون به این موضوع نباشه، اون اتفاق میفته. هر چیزی یک مابعضایی داره. در ساده ترین حالت اینه که خانوادهمون بدون ما زندگی کردن رو یاد میگیرن و ما اگه همه حواسمون به کسب و کار و کسب درآمد زیاد باشه، قطعا تبدیل خواهیم شد به یک ماشین چاپ پول برای خانواده. شاید بتونیم که برای آینده فرزندانمون مثلا چه میدونم از الان خونه و همه چی بذاریم براشون کنار، ولی خب اون لذت رشد و کنارشون بودن و اون اتفاقی که باید بیفته و اون اتفاق بودن با هم دیگه است، خب اون نمیفته و ما بعضاش اینه که حالا خیلی مواقع خب میتونه اتفاقات بدتری بیفته، جای شما جور دیگه ای پر بشه و حالا از همسرتون از فرزندانتون کم کم دور بیفتین و دیگه یه موقعی مثل اون عزیزی که دیگه حالا به سن بالایی هم رسیده میبینی که چیزی به اسم خانواده نمونده و حالا همه اون تلاش، اون شهرت، اون پول دیگه برات لذت بخش نیست و لذتی ازش نمیبری. نکته دیگه ای که وجود داره، حالا مثلا بخوام خدمتتون بگم، اگر واقعا نتونیم که لذت ببریم از زندگیمون، از همون درآمدی که حالا در هر حدی که وجود داره نتونیم که در واقع این استفاده رو ازش ببریم و مدام فقط به فکر بحث کار باشیم، خب برای تعطیلات ما رفته بودیم حالا به یک کشوری و در یه بخشی بود که حالا سایلنت پول بود. میدیدم که مثلا پیرمردا و پیرزنا کنار آب نشستن و فقط صرفا کتاب میخونن و دیگه در واقع نایی برای شادی کردن، برای تفریحات حالا هیجانی تر وجود نداره. یعنی یه موقع شما به خودت میبینی انقدر غرق کار و کسب درآمد و در واقع جمع و جور کردن این و بزرگتر کردن درآمد کردی، میبینی که یه موقعی دیگه حتی اگه دلت هم بخواد اون استفاده‌ای که بخوای رو اصلا نمیتونی انجام بدی. یعنی در همه ابعاد اگه بهش نگاه بکنیم، اگر نتونیم که این تعادل رو برقرار بکنیم توی دراز مدت، قطعا این حس این که باختیم یه جورایی و اون لذت اصلی که قرار بوده از زندگی و زندگی کردن رو ببریم، نتونیم که ببریم، خب ته تهش راضی نخواهیم بود. پس مهمترین چیزی که من توی این 20 سال بهش رسیدم اینه که حتما حواسمون باشه که زندگی بکنیم و برای زندگی کردن بدونیم که فقط صرفاً کار، شهرت و پول کافی نیست و لذت اصلی زندگی اینه که بتونیم دل خوش باشه و کنار خانواده باشین و لذت رو ببرین و این رو سعی بکنید که با هیچ چیزی عوض نکنید. یعنی اگر در یک جایی رسیدین به اون نقطه انتخاب که به طور مثال یک کار با درآمد خیلی بالا ولی کنار خانواده نبودن، دچار این فریبه نشین که آقا حالا 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال حالا این پوله رو جمع میکنم، یه درآمد خیلی بالایی کسب میکنم، بعد دیگه باقیش رو راحتیم. نه، اون اتفاق نیست. کسب درآمد بدونید که ته نداره، هر چقدر که داری بیشتر میخوای. رشد شغلی ته نداره، اینکه فکر کنی حالا مثلا من بشم سرپرست، دوست داری بعد از سرپرست رئیس بشی، نمیدونم مدیر بشی، بعد مدیر قائم مقام بشی، مدیر عامل بشی. مداماً این وجود داره و اگر توی این لوپ بیفتین دیگه نمیتونید ازش فرار بکنید و این اتفاق مداماً وجود داره. امیدوارم که اولین بخش مجموعه پس از 20 سال براتون کاربردی بوده باشه. سعی میکنم که به تناوب این اتفاقاتی رو که توی این 20 سال تجربه کردم با شما به اشتراک بذارم
و بتونم کمک کوچیکی کرده باشم. امیدوارم که حال دل تک تک شما عزیزان خوب باشه. سلامت و شاد باشید.